گذشته برخورد یک کشتی باری با نفتکش ایرانی باعث آبپدید شدن 30 نفر خدمه ایرانی آن شد. 6 ماه از سانحه‌ای که برای کشتی نفتکش سانچی اتفاق افتاد میگذره. سکان تمام به چپ. سکان تمام به چپ. سانحه‌ای که جون 32 دریانورد رو گرفت و تقریباً 200 میلیون دلار خسارات مالی به همراه داشت. این سانحه سوالات زیادی رو بی پاسخ گذاشته بود. سوالاتی مثل دلیل این حادثه، مقصرش و اینکه بر سر سرنشینان سانچی چی اومده. من همسر احسان ابولی هستم. سکن آفیسر کشتی بود. 30 سال غنی واسه این مملکت زحمت کشید. 30 سال. بالاخره بعد از ماه‌ها انتظار گزارش جزئیات جعبه سیاه سانچی منتشر شد و برای پیدا کردن پاسخ به سوالاتی که بعد از خوندن این گزارش برای ما مطرح شد، این گزارش رسمی رو در اختیار عده‌ای از متخصصین و افراد صاحب نظر در صنعت دریانوردی قرار دادیم. در این برنامه ما این گزارش و سانحه سانچی رو از زوایای مختلف بررسی می‌کنیم و شما رو در جریان جزئیات دقیق حادثه که در این گزارش منتشر شده قرار میدیم. کشتی نفتکش سانچی 10 سال پیش در کره جنوبی ساخته شد. 275 متر طول و 50 متر عرض. یکی از بزرگترین کشتی‌های نفتکش ایرانی با قابلیت حمل 136 هزار تن محصولات نفتی. این کشتی روز 25 آذر 96 بندر عسلویه در جنوب ایران رو با 964 هزار بشکه میعانات گازی و 32 خدمه به مقصد بندر دایسان کره جنوبی ترک کرد. سانچی قرار بود 18 دی ماه سال 96 در بندر دایسون پهلو بگیره. یک روز قبل از حرکت سانچی از عسلویه و هزاران کیلومتر اون طرفتر، یک کشتی فله‌بر چینی به نام CF کریستال بندر کالامای آمریکا رو با 64 هزار تن دونه سویا و 21 نفر خدمه به مقصد دلقوان چین ترک کرد. قرار بود کشتی کریستال 20 دی ماه در این بندر پهلو بگیره. هر دو کشتی بیخبر از سانحه‌ای که در انتظارشونه به سمت مقصد حرکت میکنن. ساعت 6:45 عصر کشتی سانچی به آبهای شرق چین میرسه. درست در 300 کیلومتری بندر شانگهای، یکی از پرترافیک‌ترین مناطق آبی دنیا. درست 20 دقیقه قبل از برخورد، کشتی چینی CF کریستال که فقط کمی از سانچی کوچکتره، وارد دایره رادار سانچی شد. در همین زمان ترافیک بالای منطقه کشتی ماهیگیری کوچیکی رو به سمت راست سانچی میکشونه. 2 علامت اخطار روی رادار سانچی با فاصله کمی از هم برای حضور 2 کشتی در فاصله نزدیک به رنگ قرمز در میان. کشتی ماهیگیری پیامی به نظر نامفهوم برای سانچی میفرسته و بر اساس گزارشات رسمی افسر سوم سانچی تصمیم میگیره پیام کشتی ماهیگیری رو نادیده بگیره و به همکارش میگه پیامش نامفهومه. هیچ وقت این پیام ها رو جواب نده، چون اگه جواب ندی مجبور نیستی کاری بکنی، ولی اگه جواب بدی اون کشتی فکر میکنه با حرفی که زده موافقی و همون کار رو میکنه، در حالی که ما نفهمیدیم درست چی گفت. اگه جواب ندی خودش مجبور میشه عمل کنه و از ما دور بشه. اینجاست که افسر نگهبان سانچی تازه متوجه وجود یک کشتی بزرگتر در سمت چپش میشه. یک کشتی هم سمت چپمونه، باید یه کاری بکنیم. توی موقعیت آخه چیکار میشه کرد؟ سمت چپم پره. ساعت 19:46 کشتی ماهیگیری از مسیر سانچی کنار میره. مکالمه ضبط شده توی جعبه سیاه سانچی در اون لحظه به این ترتیبه: کشتی ماهیگیری رد شد، حالا یکم به سمت چپ. سمت چپ؟ سمت چپ چرا؟ در همین حین افسر نگهبان سانچی از همکارش میخواد تا به کشتی سانچی با نورافکن سیگنال خطر بده و بهش میگه فاصلهش روی رادار چنده؟ فاصله صفره. اون یکی کشتی کوچیکه مگه نه؟ نه، یه کشتی بزرگه. پس چرا اینجوری داره عمل میکنه؟ سیگنال سانچی به کریستال که 5 بار فلش کوتاه نورافکنه بی پاسخ میمونه. افسر سوم سانچی در همین زمان با کاپیتان تماس میگیره و میگه ما یک کشتی سمت چپمون داریم که فاصلش خیلی به ما نزدیکه. کشتی بزرگی هم هست. کاپیتان به روی عرشه میاد و دستور میده کشتی به شدت به سمت راست حرکت کنه، ولی دیگه خیلی دیر شده. سکان تمام به چپ. سکان تمام به چپ. 3
ساعت 19:50 برخورد رخ میده و دماغه کشتی کریستال به کناره سمت چپ سانچی برخورد میکنه. کاپیتان سانچی درخواست روشن کردن سیستم ضد حریق رو میکنه. ثانیه‌ای بعد صدای انفجار و تقلا برای نفس کشیدن و خفگی در سیستم رکورد شده. فردای روز حادثه خبر ناپدید شدن 32 خدمه کشتی سانچی در خبرگزاری شینهوای چین منتشر میشه. ولی اخبار این حادثه در ایران تا 20 ساعت بعد منتشر نشده بود، با اینکه بر اساس خبرها چینی‌ها بعد از 20 دقیقه آتش سوزی رو به شرکت نفتکش اطلاع دادن. حتی اعضای خانواده کارکنان کشتی از وقوع حادثه بی اطلاع بودن. تلویزیون اومد گفت برف اومده، بارون اومده، همه چیز هست. نفتکش گذاشته آخرین لحظه یک کوچولو گفت، 1 ثانیه، 1 دقیقه هم نرسید. 3 روز اول هیچی نگفت، 4 روز اول هیچی نگفت. این 30 نفر ارزش نداشتن. پسر من مهندس دوم، حامد بهاری، پسر من 31 سال براش زحمت کشیدم. پسر من الان زیر آبه. هنوزم من خبر ندارم. هنوزم یه سری برنامه‌هایی که انجام میدم به من نمیگن. از هیچ خبری ندارم. خودم باید برم یه وقت شرکت نفت سوال کنم آقا چی شد چی نشد. بازی دادن 1 هفته، گفتن امروز سوار شدن، دوباره گفتن نرسیدن، دوباره گفتن چرا کشتی رفته ژاپن. عصبانیت خانواده ها قابل درکه، چون وقتی بالاخره حسن روحانی دستور به تشکیل کمیته رسیدگی به این سانحه رو داد، 3 روز از سانحه گذشته بود. ولی چرا اینقدر تعلل؟ من تصور میکنم که یکی از علل تعلل دولت برمیگرده به این که این کشتی اساساً چرا نام غیر ایرانی بر او گذاشته شده بود. همونطور که شما اطلاع دارید نام این کشتی پیش از نام ایرانی بوده، الان در خاطرم نیستش، و بعداً تغییر نام داده شده به سانچی که اسم به اصطلاح مال آسیای جنوب شرقی و چینی و این اسمای اینطوری گذاشته شده. همه اینها برمیگرده به دورانی که ترابری دریای ایران تحت تحریم بین المللی قرار گرفته بود. جمهوری اسلامی مجبور بود برای دور زدن این تحریم ها پرچم کشتی رو عوض بکنه، تابعیتش رو عوض بکنه، نام کشتی رو عوض بکنه تا اینکه تحت تحریم های بین المللی هسته‌ای قرار نگیره. 5 روز از حادثه گذشته بود که علی ربیعی با مسئولین چینی تماس تلفنی گرفت و شروع به مذاکره و رد و بدل اطلاعات کرد. بالاخره 8 روز از سانحه گذشته بود که علی ربیعی و تیمی از کلاهسبزای تکاور راهی شانگهای شدن تا به گفته خودشون کاری رو که چینی‌ها جرأت انجامش رو نداشتن انجام بدن و اون وارد شدن به کشتی و نجات بازماندگان و یا بیرون آوردن جسد کارکنان کشتی بود. بر اساس گفته‌های فرمانده نیروی دریایی ارتش، پیشنهاد اعزام تکاوران 3 روز بعد از حادثه داده شده بود، ولی تشریفات اعزام این نیروها و دریافت ویزا دلیل طول کشیدن انجام عملیات بوده. من تصور میکنم اگر روابط ایران و چین یک روابط متعادل و دوستانه و یک جانبه نبود، اگر یک رابطه منطقی برقرار بود، بایستی کشورها در چنین مواردی روادید بسیار سریع صادر بکنن، چه برای وزیر، چه برای کلاهسبزها، چه برای هر اقدام ضروری و مقتضی که میباید صورت میگرفته که متاسفانه انجام نشده. پایان تلخ سانچی با آسمانی شدن دریادلان ایرانی. این اقدام دولت دیر و بی‌نتیجه موند، چون به دلیل وضعیت آب و هوا در روز عملیات و همینطور زبانه‌های بلند آتش و دمای بالا عملیات انجام نشد و بالاخره سانچی بعد از 8 روز تقلا در بین آتش و آب به اعماق دریا فرو رفت و غرق شد. در روزهای بعد از سانحه مشخص شد فقط جعبه سیاه سانچی لحظه سانحه رو رکورد کرده و چون کاپیتان کشتی کریستال نه تنها فراموش کرده سیستم ضبط خودکار کشتی رو متوقف کنه، بلکه این جعبه رو در زمان ترک کشتی با خودش نبرده. در نتیجه
سیستم به طور خودکار با ضبط اطلاعات روزهای بعد از حادثه اطلاعات لحظه سانحه رو پاکسازی کرده. بالاخره بعد از چندین روز جعبه سیاه سانچی با حضور کشورهای درگیر در این موضوع باز شد. ولی ماها طول کشید تا جزئیات اطلاعات رکورد شده در این جعبه در قالب یک گزارش منتشر بشه. گزارشی که خوندنش سوالات زیادی رو مطرح کرد. مثلا اینکه افسران کشتی کریستال در زمان حادثه چطور عمل کردن؟ 21 نفری که از این حادثه جون سالم به در بردن و توسط بازرسان سوانح دریانوردی مصاحبه شدن. بر اساس این گزارش تا 5 دقیقه قبل از سانحه و برخورد که حتی شیفت افسران کریستال هم تغییر میکنه و افسر اول جاشو به افسر سوم میده، هنوز هم هیچ اطلاعاتی مبنی بر حضور یک کشتی در فاصله نزدیک به افسر بعدی ارائه نمیشه. یعنی اصلا کشتی کریستال از وجود سانچی در فاصله به اون نزدیکی خبر نداشته. مگه همچین چیزی ممکنه؟ پس این همه رادار و GPS و مخلفات برای چیه؟ در این مورد با مایک ایونز، بازرس با تجربه سوانح دریایی صحبت کردم. این روزا اطلاعات الکترونیکی زیادی برای دریانوردان وجود داره که این اطلاعات باید به عنوان کمک به دیدبانی درست ازشون استفاده بشه. افسر کشتی کریستال مدعی سانچی رو روی رادار ندیده و فقط روی سیستم شناسایی اتوماتیک دیدتش. این سیستم فقط در مورد کشتی‌های خیلی نزدیک اخطار میده. اینجا جاییه که ابهامات زیادی رو به خودش به همراه داره. چرا کریستال سانچی رو روی رادار نداشته؟ دامنه رادار میتونه بین نیم کیلومتر تا 77 کیلومتر تنظیم بشه و دلیل ندیدن سانچی توسط افسران کریستال میتونه این باشه که دامنه رادار رو به درستی تنظیم نکرده بودن. بر اساس گفته‌های افسران کشتی کریستال که در این گزارش درج شده، اونها سانچی رو کشتی کوچیک ماهیگیری تصور کردن که خطری برای اونها نداشته. ولی چطور؟ با اینکه در زمان حادثه هوا پاک و دید واضح بوده، با این حال افسران کریستال سانچی رو با چشم ندیدن. در شب حادثه دید واضح و بالای 16 کیلومتر بود که نشون میده اگر هر دو کشتی از ابتدایی ترین روش دیدبانی که خیلی ساده نگاه کردن به اطراف کشتی است استفاده میکردن، حتما متوجه نزدیک شدن کشتی دیگه به سمتشون میشدن. این نکته که افسر سوم سانچی پیام کشتی ماهیگیری رو نادیده گرفته هم برای ما سوال. شاید اگه به مانور پیشنهادی این کشتی عمل میکرد میتونست از تصادم جلوگیری کنه. معمولا بهتره که کشتی ها با هم وارد مکالمه VHF نشن، چون اینجور مکالمات میتونه باعث حواس پرتی شه. گاهی اوقات ممکنه متوجه نشن با کدوم کشتی دارن صحبت میکنن و ندونن که مخاطب کشتیه که میبینن. آره کار کشتی سانچی درست بوده. به هر حال شما ببینید کشتی‌های ماهیگیری اونجا توی مسیر هر کدوم به زبون صحبت میکنن، اصلا زبونشون تفهیم نیست، یعنی انگلیسی هم که صحبت میکنن، حتی حالا خیلی دیگه انگلیسی شکسته بسته، ولی اون اصلا قابل فهم نیست. یکم کشتی بزرگ هیچ وقت نمیاد خودش رو توی دردسر بندازه به خاطر هر کشتی ماهیگیری مسیر تغییر بده. خب اینجوری اصلا خودش مسیر رو از دست میده. ولی اگه دو تا کشتی توی همچین موقعیتی قرار بگیرن، چه روندی رو باید در پیش بگیرن؟ قوانین تصادم به وضوح میگن اگر دو کشتی در مسیری حرکت میکنن که امکان نزدیک شدن به هم داشته باشن، یکیشون باید مسیر رو ادامه بده و دیگری به سمت راست تغییر مسیر بده تا از تصادم جلوگیری بشه. قوانین تصادم این رو هم در نظر گرفته که شاید کشتی ها همدیگر رو نبینن و برای چنین موقعیتی تقسیم وظیفه واضحی وجود داره. اینکه وقتی مشخص شد کشتی که باید به کشتی دیگه راه بده این کار رو انجام نده، کشتی دیگه باید با انجام مانور لازم از تصادم جلوگیری کنه. بازی دادن یک هفته. خودم باید برم یه وقت شرکت سوال کنم آقا چی شد چی نشد. یک کشتی هم سمت چپمونه، باید یه کاری بکنیم. توی موقعیت آخه چیکار میشه کرد؟ سمت چپ هم پره. سانحه سانچی در تاریخ 24 دی ماه سال 96 اتفاق افتاد. همه از جمله تیم رپورتاج منتظر انتشار گزارش رسمی سانحه بودن تا به سوالاتی مثل دلیل و مقصر این سانحه پاسخ بده. اما حالا
با گذشت بیش از 6 ماه از این حادثه، هنوز کشورهای درگیر این موضوع با تفاوت نظر شدید طرف مقابل رو مقصر میدونن. تغییر مسیری توسط کشتی کریستال به سمت راست صورت میگیره، اون هم بدون اینکه اطراف کشتی رو کنترل بکنه با استفاده از امکاناتی که در اختیار داره، منجر میشه که کشتی که میتونست از پاشنه کشتی، در واقع کشتی کریستال که میتونست از پاشنه کشتی سانچی عبور کنه، به حالت تقاطع در بیاد. البته این عقیده یک گروه از طرفین دعویه و کشورهای چین و هنگ کنگ درست برعکس فکر میکنن و سانچی رو مقصر میدونن. اون هم به این دلیل که بر اساس قوانین دریانوردی سانچی کشتی بوده که باید به کریستال راه میداده و اولویت با کریستال بوده. حالا با این اختلاف عقیده شاید ماها و شاید هم سالها طول بکشه تا دلیل اصلی این سانحه و مقصرش مشخص بشه. ولی در انتهای این گزارش همه کشورهای درگیر به یک نتیجه کلی رسیدن. اینکه این سانحه به خاطر خطای انسانی از طرف هر دو کشتی رخ داده. اما برای جلوگیری از حوادث مشابه در آینده راه حل‌هایی هم در این گزارش پیشنهاد شده، از جمله تغییر برخی قوانین دریانوردی و همینطور معرفی قوانین جدید. مثلا اینکه بقیه کشتی‌ها نباید به کشتی‌هایی که محموله خطرناکی مثل مایعات گازی حمل می‌کنن نزدیک بشن و همیشه یک محوطه خطر در اطراف این کشتی‌ها به فاصله چند کیلومتر مشخص بشه. درباره این پیشنهادات و اینکه آیا عملی هستند و یا نه به سراغ آیمو و یا سازمان بین‌المللی دریانوردی رفتیم. آیمو یا سازمان بین‌المللی دریانوردی نهاد استانداردسازی جهانی ایمنی، امنیت و عملکرد محیط زیستی کشتیرانی بین‌المللیه. در واقع وظیفه اصلی اون ایجاد یک چهارچوب قانونی برای صنعت کشتیرانیه. چهارچوبی عادلانه و کارآمد که در مقیاس جهانی تعمیم داده بشه و به صورت بین‌المللی اجرا بشه. شاید خیلیاتون بدونین که بریتانیا یکی از قدیمی‌ترین و با تجربه‌ترین کشورها در صنعت دریانوردیه. مرکز سازمان آیمو هم توی همین کشور و در شهر لندن قرار داره. ما هم با این سازمان هماهنگ کردیم تا بریم پیششون و یه مصاحبه کوتاهی در همین رابطه داشته باشیم. قراره با برایس، یکی از افسران تکنیکی این سازمان، در مورد این راه حل‌های پیشنهادی صحبت کنم. People should understand that what the organization tried to do is not to overreact. چیزی که مردم باید متوجه بشن اینه که ما نمیخوایم با یک سانحه بیش از اندازه واکنش نشون بدیم، چون موضوع خیلی پیچیده‌ای هست. فاکتورهای مختلفی وجود داره، فاکتورهای آشکار و نه چندان آشکار، و سخته که فقط یک دلیل مشخص شناسایی بشه که چرا تلفات رخ داده. یعنی ممکنه سانحه دیگه با همین دلایل پیش نیاد. پس ما باید نگاه خیلی جامع‌تری داشته باشیم که اگر سوانح بیشتر با تلفات بیشتر رخ داد، با همین المان‌ها اون وقت میشه به این مسئله عمیق‌تر نگاه کرد. اینطور نیست که هر وقت یک سانحه اتفاق افتاد ما قواعد رو عوض کنیم. ترجیح ما اینه، چون وقتی یک قرارداد بین‌المللی تغییر میکنه باید به پیامدهای اون هم فکر کرد. چطوری یک بندر کشتیسازی باید عمل کنه؟ یعنی کل جهان باید قوانینش رو انطباق بده، چون بیهوده است اگه تغییری در یک قرارداد در این اتاق بدیم که قابل اجرا شدن نیست. برای همین این کنوانسیون یک سیکل 4 ساله داره که قوانین بیش از حد تغییر نکنند. They say the 4-year cycle, trying to avoid that the convention is amended too often. در مورد اینکه این سفارشات آیا عملی هستن و یا کاری دارن، داریم میریم به سراغ سازمان دیگه‌ای به اسم نوتیکال اینستیتوت یا اینستیتوی امور دریایی، سازمانی حرفه‌ای و بین‌المللی برای متخصصان دریانوردی. این سازمان از زبده‌ترین متخصصان علوم دریایی و دریانوردی استفاده میکنه تا استانداردها رو در کنترل صنایع دریایی به بالاترین حدش برسونه. فکر کنم همه ما وقتی به این تراژدی نگاه میکنیم مسئولیت اینو داریم که تلاش کنیم محیط امن‌تری در دریاها برای دریانوردهامون ایجاد کنیم. مسلماً قواعد دریانوردی و مسئولیت بین کشتی‌ها باید برای همه خیلی واضح باشه. این به آموزش ربط داره. اجرایی کردن این آموزش مسئولیت مشترک صاحب کشتی و کارکنان ارشد هست که مطمئن باشن افسرهای کشتی میدونن که چطوری باید قواعد رو در محیط واقعی کار اجرا کنن و فکر میکنم در ضمن این فرصتی است برای سازمان دریانوردی جهانی که این نوع آموزش رو با دوره‌های الگو شده ترویج بده، مثل مدیریت منابع پل فرماندهی. ممکنه این یه مدرک مهارت اضافه‌ای باشه، ولی این نشون میده که بهترین اپراتورهای کشتیرانی حاضرن برای کارکنان خودشون سرمایه‌گذاری کنن برای بهترین کیفیت آموزش
و برای ایجاد بهترین ایمنی دریانوردها. حادثه سانچی نه تنها جون 32 نفر رو گرفت، بلکه بیشتر از 150 میلیون دلار خسارات مالی به همراه داشت. بر اساس گزارشی که در وبسایت تریدوینز منتشر شده، ادعای خسارت این پرونده رقمی نزدیک به 200 میلیون دلار برآورد شده که از شرکت‌های بیمه مختلف دریافت خواهد شد. 95 میلیون دلار برای خسارات جانی، آلودگی دریا و بدهی‌های خرد و ریز در نظر گرفته شده. 32 میلیون دلار هزینه خسارت بدنه کشتیه و بالاخره 67.5 میلیون دلار هم بابت بار کشتی که در واقع ارزش میعانات گازی موجود در کشتی بوده برآورد شده. بر اساس گزارش این وبسایت، شرکت ملی نفتکش به عنوان صاحب این کشتی 32 میلیون دلار رو به عنوان خسارت بیمه بدنه دریافت کرده. پرداخت بیمه خسارات جانی به خانواده‌های کارکنان از دست رفته معمولاً بدون در نظر گرفتن نتیجه پرونده پرداخت میشه. به علاوه زمانی که نتیجه پرونده و مقصر شناسایی شد، غرامت یا همون دیه هم از طرف مقصر باید پرداخت بشه. اما وضعیت کنونی خانواده‌های قربانیان چطوره؟ در واقع ملی نفتکش پس از این حادثه به دستور وزیر اومدن پیگیری کردن و گواهی فوت بدون اذن ولی دم در واقع صادر کردن و چون بدون اذن ولی دم فوتیا را صادر کردن، خانواده‌ها فوتیا را نپذیرفتن. بخشی از پرداخت این خسارت منوط میشه به انحصار وراثت، یعنی اگر فوتی پذیرفته نشه به طبع انحصار وراثت هم نمیشه کرد. چون انحصار وراثت نمیشه کرد، پس پرداخت هم نمیشه انجام شد. خب بالاخره نپذیرفتن خانواده ها. منتها در رابطه با این موضوع که به خانواده ها مبلغی پرداخت کردن، بله 10 میلیون تومان برای هزینه کفن و دفن و مراسم بوده. یه مبلغی هم به صورت متفرقه پرداخت کردن که فکر میکنم در حد 5 میلیون تومان بود و یک 60 میلیون تومان به همه خانواده ها به عنوان کمک بخش ارزی اموال منقول و غیر منقول همراه با در واقع خدمه اومدن در یک قالبی اینو انجام پرداخت کردن که ما اینو قبول داریم. به همه خانواده هم پرداخت کردن، غیر از این 1 ریال دیگه پرداخت نکردن. در حال حاضر برای خانواده‌های قربانیان سانچی مستمری از طرف وزارت کار در نظر گرفته شده که به گفته وکیل این خانواده‌ها خیلی ناچیزه. ببینید ما اعتقادمون بر اینه 30 تا 32 تا خانواده، اون 2 تا خانواده بنگلادشی هم بالاخره هم نوع ما بودن، بالاخره انسان هستن، اونا هم همینطور، برای ما فرق نمیکنه. منتها ما بحثمون این هست اگه قرار باشه مستمری حقوق دیگری باشه که اصلا دیگه دلیلی نداره که طرف فقط داره جونشو به خطر میندازه یه کاری انجام بده برای حقوق مستمری مثلا 2 میلیون و 500 تومن آخر مثلا که چه اتفاقی میخواد بیفته. پس باید خدمات ویژه بدن. ما حقوق مستمری رو برای این آقایون قبول نداریم، کما اینکه از تقریبا اسفند ماه تا الان حقوقا مسدود هست. آقایون مدعیان که حقوق به حسابها وارد شد ولی حق برداشت ندارن. ما هم میگیم آقا این خلاف قانونه. تا زمانی که تعیین تکلیف نشه باید طبق روال قبل حقوق ریالی و حقوق ارزششون پرداخت بشه. تا زمانی که پرونده برگرده به حالت عادی، شرایط مشخص بشه، خانواده قانع بشن، بعد حقوق انتقال بشه. منتها آقایون نمیپذیرن، میگن ما آقا اینو قبول نداریم. در پایان یکی از خواسته‌های خانواده‌های قربانیان سانچی شنیدن صدای عزیزانشونه که در جعبه سیاه رکورد شده. این جعبه صدای خدمه رو در چندین قسمت کشتی رکورد میکنه. ولی گویا این خواسته خانواده‌ها هم از طرف مسئولین پذیرفته نشده. حالا امید این خانواده‌ها به اینه که بشه با فرستادن ربات به زیر دریا بتونن پیکر عزیزانشون رو ببینن تا شاید دلشون آروم بگیره و بالاخره متقاعد بشن.